فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و درود خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه نیایش و ستایش. امیدوارم که لحظات خوبی رو داشته باشید و بتونیم با بهترین وجه از لحظات زندگی خودمون استفاده کنیم. آموختن، یادگیری و علم و دانش یکی از بهترین و با ارزشترین بهره‌های اوقات و زندگی انسان میتونه باشه. در زندگی انسان وقت خودش رو برای چیزهای زیادی میذاره تا اونها رو به دست بیاره، ولی هیچ دست آوردی با ارزشتر از علم نیست. علمی که نور هست و علمی که سعادت و خوشبختی دنیا و آخرت رو برای انسان به همراه داره. دعاهای افتتاح نماز رو با هم داشتیم بررسی میکردیم. در سنت نبوی صلی الله علیه و سلم دعاهای مختلف متعددی اومده که پیامبر صلی الله علیه و سلم در آغاز نمازهای خودشون بعد از تکبیر تحریم اونا رو به زبان می آوردن. تعدد و تنوع این دعاها هم ما رو در مقابل مفاهیم متعدد و کثیری قرار میده و هم در نمازهای ما روح و معنویت خاصی رو پدید میاره تا اینکه چشم بسته و ناخواسته بدون تفکر و تأمل الفاظی رو به زبان نیاریم، بلکه انتخاب کنیم و با اراده و با حضور قلب این الفاظ رو به زبان بیاریم. دعاها در صورتی میتونه مثمر ثمر باشه به معنای حقیقی که انسان بدونه چی داره میگه. اذکار در صورتی میتونه مؤثر باشه در سیرت و سلوک و رفتار انسان که انسان معنا و مفهوم اونها رو در ذهن خودش بتونه تداعی کنه. دعایی که ما در جلسه قبل یا در برنامه قبل براتون توضیح دادیم دعایی بود که عادت ابو هریره رضی الله عنه روایت میکردن که پیامبر صلی الله علیه و سلم بین تکبیر تحریمه و بین قرائت یک وقتی رو ساکت بودن، یعنی چیزی رو ازشون نمیشنویدیم که ایشون میپرسن از پیامبر صلی الله علیه و سلم که چی میگید، که دعایی رو پیامبر در ارتباط با پاک شدن از خطاها و اشتباهات یا دور نگه داشتن انسان یا دور شدن از خطاها و اشتباهات به آموزش دادن که این دعا رو انشاءالله شما هم یاد بگیرید، حفظ کنید و بخونید که این دعا جامع هست، کامل هست. در کتاب بخاری و مسلم هر دوشون اومده و در تمام نمازها چه نفل و چه فرض این دعا وارد است. اللهم باعد بینی بین خطایای کما باعدت بین المشرق و المغرب. اللهم نقنی من خطایای کما ینقی الثوب الابیض من الدنس. اللهم اغسل لی من خطایای بالماء والثلج والبرد.
دعای بعدی که باز هم در افتتاح نماز، خصوصا نمازهای فرض، پیامبر صلی الله علیه و سلم ازشون روایت هست. این دعا رو امام ابو داود و امام ترمذی در کتابای حدیثی خودشون آوردن و شیخ آلبانی هم صحت این روایت رو یا این حدیث رو تأکید کردند که حضرت عایشه رضی الله عنها میفرمایند کان رسول الله صلی الله علیه و سلم اذا استفتح الصلاة، پیامبر صلی الله علیه و سلم وقتی که نماز رو شروع میکردن میگفتن سبحانك اللهم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا اله غیرک. این دعا در واقع ذکر یا ثنایی هست که ما میتونیم بگیم ستایش هست درش. دعا یا طلب یا نیاز نیست، اما درش ستایش پروردگار متعال و به همین صورت حمد و ثناء رب ذوالجلال هست. جملات کوتاه هست ولی جامع و مانع. فرق نمیکنه شما چه دعای قبلی که گفته شد بخونی یا چه این دعا رو، یعنی چه اون دعای اللهم باعد بینی بین خطایای بخونید یا اینکه سبحانک اللهم رو بخونید، ولی مهم اینجاست که معنا رو در ذهن خودتون داشته باشید. این ذکر یا این ستایش با تسبیح شروع میشه. سبحانک اللهم، پاک هستی پروردگار متعال. پروردگارا پاک هستی، همراه کمال و حمد و ستایش. ما قبلا هم در ارتباط با تسبیح و تحمید مطالب زیادی رو گفتیم. مختصرش این هست که تسبیح نفی هر اون چیزی هست که الله متعال شایستگی نسبت دادن به الله متعال رو نداره و به همین صورت حمد در برگیرنده تمام اون چیزهایی هست که برای کمال مقام الهی به الله متعال نسبت داده میشه. یعنی تسبیح ناشایستگی ها رو از الله رو از ناشایستگی ها منزه کردن و حمد الله رو تمام شایسته ها در کمال خودش مزین کردن. اونجا منزه کردن و اینجا مزین کردن. همیشه تسبیح و تحمید با هم میاد. مثل لا اله الا الله. لا اله نفی هست، الوهیت از غیر الله، شرک، اون چیزی که از الله دور هست. الله منزه است از هر گونه شریکی و الا الله الوهیت کمال رو به الله متعال ثابت کردن. کمال الوهیت در کمال صفات و اسما هست که حمد کمال اسما و صفات رو میرسونه و نفی الوهیت از غیر الله در واقع همون تسبیح الله متعال هست، منزه کردن الله متعال هست از هر گونه نقص. چه نقصی که ما صفات او رو به غیر او نسبت بدیم در نتیجه شریک میشه با او، و چه نقصی که صفات مخلوق رو به او نسبت بدیم که باز هم از نقص میشه در ذات او و صفات او. در هر دو حالت میشه تنزیه یا تسبیح. سبحان الله عما یقولون، سبحان الله عما یصفون. پاک است از اون چی گفته میشه در ارتباط با الله متعال و الله از اونها منزه هست، و پاک است از اون چی که الله متعال وصف میشه و اون صفات رو الله متعال زیبنده الله متعال و مقام الهی نیست. سبحانك اللهم و بحمدک. این هست
جمله اول یکی از دو طرف سکه توحید. توحید اگر یک طرفش باشه لا اله الا الله، طرف دومش هست سبحان الله و بحمده، سبحانك اللهم و بحمدک. جمله دوم و تبارک اسمک. الله متعالی که در کمال خودش منزه است از هر گونه اونچه که زیبنده او نیست و مزین هست به تمام اونچه که زیبنده او هست. تبارک اسمک، اسم تو، نام تو، نامی که کمال این صفات رو در بر داره، منشأ هر خیر و برکتی هست. لفظ اسم الهی الله، هیچ نامی پر برکت‌تر، پر معناتر، پر مفهومتر، جامعتر، مانعتر از این نام وجود نداره. تمام منشأ خیر و برکت جهان از نام تو هست، چون نام الله با صفات او هماهنگ هست. تمام خلائق نام دارند، لازم نیست که نامشون با صفاتشون هماهنگ باشه. اسم خوبی داره ولی خودش خوب نیست. لقب خوبی داره ولی خودش خوب نیست، لقب براش گذاشتن به خاطر احترامش. ولی الله متعال ذاتش و صفاتش و اسمایش همش با هم یکی هست، تطابق کامل داره. اسم الهی، اسمای الهی تعبیر کننده ذات ذوالجلال پروردگار متعال و صفات او هست و به همین صورت منبع هر خیر و برکتی در جهان آفرینش است. و تبارک اسمک و تعالی جدک. عظمت و کبریای تو بسیار بالا است. تعالی بلند مرتبه است. جدک یعنی عظمت و کبریای تو، بالاترین مقام و کبریا رو داری. ما به پدر یا به پدر مادر جد میگیم به خاطر اینکه شهرت، نسب، حمایت و به همین صورت عزت خودمون رو از اونها به دست میاریم. جد در واقع به معنای پدر بزرگ نیست، در واقع به معنای عظمت و به معنای استغنا و توانمندی و قدرت هست. اون کسی که به انسان قدرت میبخشه اون آبایش هست که پدر بزرگ تقریبا میشه منبع این قضیه. و وقتی که میگیم تعالی جدک در عربی در واقع معنای بالا هست، والا هست، بلند مرتبه هست، عظیم و شأن هست. مقام تو، عظمت تو بالاترین مقام و جایگاه رو داره. و تعالی جدک. این تعبیر نبوی از زبان جن هم قرآن کریم، جنهای مسلمان در سوره جن هم میاد. الله متعال از زبان اونها میگه که و تعالی جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. الله متعال عظمتش و کبریایش بلند مرتبه هست، چون نه همسری داره و نه هم متخذ صاحبة ولا ولدا و نه هم فرزندی رو داره. این تعبیر قرآنی در واقع در مقابل تصور غلط انسانی هست. تعبیر قرآنی از زبان جن در مقابل تصور غلط انسانی که تصور میکنه که در تثلیث، در فکر تثلیث، که سگانه کردن الله متعال، یا در تصورات مختلف افکار باطل در وصف الهی که
افرادی رو به عنوان فرزند الله متعال یا فرشتگان رو به عنوان فرزند الله متعال تفسیر میکردن، یا اینکه برای الله متعال اصل و نسبی رو تعیین میکردند. الله متعال بالا هست، بالا مقام هست، بلند مرتبه هست و هیچ گونه مثل و شبیهی نداره. سوره اخلاص هم در واقع همین معنا رو در بر داره که میگه که لم یلد ولم یولد، لم یلد ولم یولد، نه فرزندی رو زاییده و نه هم فرزند از کسی زاییده شده است. مثل خودش نه به کسی وابسته است که از کسی ایجاد شده باشه، از موجودی پدید اومده باشه، و نه هم موجودی مثل خودش ازش پدید میاد. یکتای احد هست. یکتایی الله متعال، بی همتایی پروردگار متعال، یکی از مهمترین محورهای ستایش هست که در موارد مختلف ما به زبون میاریم، تا اینکه خدایی نکرده در این زمینه دچار لغزش نشیم. هیچ کسی رو مقام الهی ندیم به گونه‌ای، اون رو جایگاه الله ندیم بگیم خلیفه خدا هست، جانشین خدا هست. نقش الله رو نعوذ بالله در جهان داره، تدبیر امور میکنه و مقامی رو داره که الله اون رو به جای خودش نشونده یا به اون اسناد داده یا به اون تحویل داده مدیریت یا اداره جهان رو. همه اینها افکار غلطی هست که در بعضی از اندیشه های باطل رواج داره که الله متعال از این اندیشه و از این افکار و تفسیرها مبرا هست و ما تسبیح الله رو میگیم در این باب و در انتها میگیم که ولا اله غیرک، و نیست هیچ الهی غیر از تو. کل این دعا یا کل این ثنا بهتر بگیم یا این نیایش در واقع یک تفسیر تفصیلی از لا اله الا الله است. همون لا اله غیرک، همش لا اله غیرک هست. نیست الهی مگر تو، نیست معبود به حقی که حیثیت ستایش و عبودیت و کرنش داره مگر تو. این هم دعای دومی بود که در سنت اومده که انشاءالله با حضور معنی و تداعی مفاهیمش در نمازهای خودتون در ابتدای نمازها میخونیم تا اینکه نماز ما با روح و با حضور ذهن باشه. از الله متعال میخوایم که همه ما رو به عبادت مفید راهنمود بکنه. الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.